هر کدوم از ماها که تو خانواده های اینا به دنیا می اومدیم الان جای اونا بودیم. خیلی راحت بود، ما مددجوی این مرکز بودیم و اونا مددکاری بودن که داشتن به ما خدمات میدادن. برای آقای رئیس جمهورم تعریف میکنم خودشون در مورد این آدما قضاوت کنن. ما اینجا یه زهرایی داریم که اون زمان 17 سالش بود، الان که دیگه 22 سال 21 سال داره. زهرا از اون سکس ورکرهای خیلی بزرگ، یعنی توی 17 سالگی از اون سکس ورکرهای خیلی بزرگ این شهر بود و خب نرخ‌های خیلی بالا و خیلی هم فعالیت میکرد، یعنی روزی با چند نفر ارتباط داشت و پول در می آورد. یه روز صبح از یکی از مراکز دولتی، صبح شنبه هم بود، ساعت 8 صبح، یه خانومی اومده بودن اینجا بازدید که حالا ببینن که کار ما چجوریه، آیا مثلا مشکلی داریم یا نه. بعد من اینجا نشسته بودم، این خانم هم اینجا کنار من نشسته بودم. بعد حالا زهرا از روز قبلش رفته بود یکی از شهرستانا با 16 نفر ارتباط داشت، مشروب استفاده کرده بود، با یه حال پریشونی، یه آرایشی وارد این اتاق شد. بعد این خانم، ببخشید من دقیقا همون لفظی که اون خانم به کار برد و به کار میبرم، به این که از در اومد تو به من گفت خانم دکتر زود داروی منو بدین، خیلی حالم خوب نیست میخوام برم، عجله دارم. این خانم یه نگاهی به سر تا پای این کرد، بعد بهش گفت کثافت آشغال. ببخشید من این لفظو به کار میبرم ولی فقط همون چیزی که اون خانم گفته میگم. بعد زهرا گفت ببین تو هم اگر وقتی 9 سالت بود رفته بودی برای پدرت مواد بگیری، مامورا دستگیرت میکردن میبردن دار و تدیب، تو 11 سالگی که آزاد میشدی میومدی میدیدی پدر مادرت هر دوتا گوشه خیابون تزریق کردن، شهرداری رفته یه جای خاکشون کرده که تو حتی نمیدونی قبرشون کجاست، تک و تنها تو این شهر میموندی. میرفتی همون خونه‌ای که قبلا با پدرت اینا زندگی میکردی، یه افغانی که میومد اونجا تو 11 سالگی بهت تجاوز میکرد، بعد تو میترسیدی، با چشم گریون میرفتی پیش صاحبخونه زنگ میزد نیرو انتظامی، میومدن تو رو با اون افغانی عقدتون میکردن به هم دیگه. از 11 سالگی الان 6 سال بود گوشه دستشویی خونه این افغانی زندگی میکنی و این مواد فروش روز شاید تو رو در اختیار 10 نفر قرار میده و از این پولی که در میاری حتی به اندازه غذا بهت نمیداد. غذا تو باید میومدی توی مرکز میخوردی. اون وقت من الان جای تو رو اون صندلی نشسته بودم، تو از این در با این وضعیت میومدی تو، من به تو میگفتم کثافت هست. تمام جای بدن من جای آتیش سیگاره. من با یه همچین مردی زندگی میکردم، اینه که حق هیچ گونه اعتراضی نداشتم. میترسیدم وقتی تیز برو میذاش روی شارک بچه‌م، میترسیدم. تا اون 2 آقا رو دعوت کرد، 2 آقا اومدن خونه ما اون شب. بعد از اینکه خوب نشستن مصرف کردن به من گفت سپیده هر چی خواستن این 2 داداش، به هم اینجوری هم صداشون زد، هر چی خواستن این 2 داداش در اختیارشون میذاریم. من اولش نفهمیدم چی میگه. وقتی برگشتم اون 2 آقا رو نگاه کردم تازه فهمیدم که چی بوده جریان. رفت توی اتاق رو در رو قفل کرد از پشت و منو با اون 2 آقا تنها گذاشت. من فقط افتاده بودم به دست و پاهاشون، گفتم من کسی به جز شوهرم تا حالا بهم دست نزده، خواهش میکنم. گفتن خانم ما پولشو دادیم، خانم ما پولشو دادیم. خیلی بد بود. دیدت نسبت به مردا بد شده؟ خیلی اصلا اعتماد ندارم به هیچ عنوان، حتی نسبت به پدر خودم، حتی نسبت به برادر خودم. در این زنجیریان هستند مردانی که مردار زنان را دوست می‌دارند. در این زنجیریان هستند مردانی که در رؤیایشان هر شب زنی در وحشت مرگ از جگر برمی‌کشد فریاد. خدای خودت کمک کن هیچ معتادی روی این زمین تو ایران نباشه، کره زمین نباشه، تو دنیا نباشه. هیچ زنی معتاد نشه، هیچ زنی دست نامحرم بهش نرسه، هیچ مردی زنشو نفروشه، هیچ کودکی دزدی نکنه، هیچ شخص
دست گرسنگی نکشه، فرش زیر پاشو نفروشه، مواد بخره. حرفت با رئیس جمهور چیه؟ نمیدونم.